سلام به همه شما همراهان هوشمند و رهبران دنیای کسب و کار. خیلی خوش اومدید به کانال محمود بیز در یوتیوب. بیایید با یه تغییر بزرگ توی رفتار مشتری شروع بکنیم، ببینیم چه اتفاقاتی از گذشته تا به امروز رخ داده. در گذشته اگه شما میخواستید نرم افزار یا یه خدماتی رو برای شرکتتون بخرید، باید با یه دونه تیم فروشنده مثلا تماس میگرفتید. حتی با یه فروشنده ممکن بود شما بتونید مثلا ارتباط بگیرید. یه جلسه رزرو میکردید، دموی محصول رو میدیدید، میومدن براتون اون نرم افزار رو ران میکردید. بعد از کلی چونه زدن ازشون خرید انجام میدادید. اما امروز مشتری‌ها به ویژه نسل جدید مدیرا دیگه حوصله این فرایند طولانی رو به هیچ عنوان ندارن. اونا میخوان همین حالا محصول رو امتحانش بکنن، ارزشش رو ببینن و اگه خوششون اومد با فشار دادن فقط یه دونه دکمه بیان خریدشون رو انجام بدن. اونا میخوان اول تجربه بکنن بعد بخرن. اینجاست که مفهومی به اسم PLG یا رشد محصول محور وارد بحث میشه. توی این مدل محصول شما فقط یه دونه کالا به هیچ عنوان نیست، بلکه بازاریاب، فروشنده و پشتیبان شماست. امروز ما قراره در محمود بیز در یوتیوب بررسی بکنیم که چطور میتونید کاری بکنید که محصولتون خودشو بفروشه. تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. توی مدل‌های سنتی تیم بازاریابی میومد سرنخ ایجاد میکرد، تیم فروش اونها رو متقاعد میکرد. اما توی مدل محصول محور محصول در مرکز قرار داره. شرکت‌هایی مثلا زوم و مثلا دراپ باکس با این روش اومدن دنیا رو عملا به صورت کامل فتحشون کردن که شرکت‌های شاید توی ایران هم مثلا همچین شرکت‌های وجود داشته باشه. تفاوت اصلی توی استکاکه. توی مدل‌های قدیمی استکاک زیاد، مثلا طرف میومد یه فرم طولانی رو پر میکرد، انتظار داشت که مثلا فروشنده باش تماس بگیره. تو مدل PLG ما تمام موانع رو میایم چیکارشون میکنیم، از توی مسیر برمیداریم. ما به کاربر میایم اجازه میدیم وارد خونه بشه، روی مبل بشینه، تلویزیون تماشا بکنه. اگه لذت برد اون وقت ازش میخوایم برای موندن تو این خونه بیاد چیکار بکنه، هزینه رو پرداخت بکنه. این کار باعث میشه هزینه جذب مشتری به شدت کاهش پیدا بکنه، چون شما برای هر فروشتون نیاز به استخدام یه فروشنده جدید به هیچ عنوان نخواهید داشت، بلکه محصول شما همزمان میتونه با هزاران نفر صحبت بکنه و اینطوری شما میتونی اولین فروشتو استارت بزنی. بذارید سه تا ستون اصلی برای موفقیت توی استراتژی PLG رو بهتون بگم. برای اینکه محصول شما بتونه کار فروش رو انجام بده، شما باید این سه تا اصل رو حتما رعایتش بکنید. اول، طراحی برای اون لحظه‌ای که میگه آه، یعنی لذت برده. همون لحظه آه یه زمانی که کاربر برای اولین بار ارزش واقعی محصول شما رو لمس میکنه، لذت میبره، بعد میگه آها، پس به این درد عملا میخوره این محصول، این به این درد من خورد. توی استراتژی PLG وظیفه شما این نیست که این لحظه رو تا حد ممکن به ابتدای مسیر کاربر نزدیک بکنید. هرچی کاربر دیرتر به این لحظه برسه، احتمال اینکه محصول رو ولش بکنه خیلی بیشتره. توی مدل دوم، یعنی اون مورد دوم، مدل های فریمورکی یا حتی همون بحث تست فریمیومه. شما باید یه بخشی از ارزش محصولتون رو بیاد رایگان در اختیار کاربر بذاریدش. حالا این کار ریسک خرید رو برای مشتری عملا صفر میکنه، اما دقت بکنید که رایگان بودن به معنی بی‌کیفیت بودن به هیچ عنوان نیست. بخش رایگان باید به قدری خوب باشه که کاربر نتونه زندگی کاریش رو بدون اون مثلا تصور بکنه، بیا مثلا بگه اگه من اینو نداشته باشم وای از کار زندگی میافتم. پس واقعا خیلی میتونه مفید باشه، مهم باشه این بخش. اما برای ویژگی‌های پیشرفته‌تر یا مقیاس بزرگتر باید نیاز به ارتقا داشته باشه.
یعنی شما همون حالت تریال که دارید میذارید، مثلا تستش میکنه، فری تریال بهش میدی، تست رایگان، برای اینکه بتونه آپشن های بعدی رو اضافه بکنه، خب باید بهت ارتقاش بده. مورد سوم، تیم فروش به عنوان مشاور موفقیت میتونه وارد عمل بشه. آیا توی مدل مثلا محصول محور تیم فروش هست میشه؟ ابدا، به هیچ عنوان. اما نقششون مطمئنا تغییر میکنه. فروشنده ها دیگه به دنبال این نیستن که شما رو متقاعد بکنن که مثلا شمایی که محصول رو نمیشناسی مثلا بیای محصول رو بخری. اونا میان سراغ کسایی میرن که در حال حاضر از نسخه رایگان دارن استفاده میکنن و عاشق اونن. فروشنده توی ایران، توی این وضعیت، توی اینجا نقش یه دونه مشاور رو داره که به کمک کاربر میاد، این که بهش میگه شما چطور میتونی با خرید نسخه مثلا پیشرفته نتایج بهتر و بزرگتری رو به دست بیاری. دوستای عزیز من، دنیا به سمت سادگی و سرعت داره حرکت میکنه. اگه محصول شما نیاز به توضیحات خیلی پیچیده، جلسه های خیلی زیاد و طولانی، یا مثلا خیلی بحث های مفصل داره تا بیای ارزش اون مورد کالاتو بیاد ثابت بکنی، شما تو رقابت مطمئنا عقب میمونی. محصول محور بودن یعنی اعتماد به کیفیتی که ساختی، یعنی اجازه بدی عملکردت بلندتر از کلماتت حرف بزنه. به عنوان یک حرکت اساسی ازتون میخوام توی برنامه‌های فعلیتون، برنامه‌های پیش روتون، مسیر ثبت نام تا رسیدن به اولین خروجی محصولتون رو خودتون طی بکنید. چند دقیقه طول میکشه؟ چند تا کلیک لازم داره تا به اون محصول برسی؟ ببینید، اگه رسیدن به اون کلیک، به اون محصوله که داری کلیک انجام میدی، اگه واقعا این مسیر بیشتر از 3 دقیقه طول کشید، یا مثلا ممکنه مثلا شما بگی آقا نیاز به تایید مدیری داره، شما با چیزی که روبرو هستید یه اصطکاکه. سعی بکنید حداقل یکی از موانع غیر ضروری رو حذف بکنید تا کاربر سریعتر به اون لحظه‌ای که لذت بخش براش بود برسه. و اون لحظه همون لحظه آهی میگه آخ خیالم راحت شد، چه جنس خوبی خریدم، چه محصولی، فکر نمی‌کردم واقعا این همه زمان ببره، این همه مثلا تلاش من اینجا لذت داشته باشه. زیاد طولانی نکنم بحثو. خیلی ممنونم از اینکه تا پایان این بخشم همراه من بودید. امیدوارم که از این آموزش‌های کوتاهی که دارم در حد 4-5 دقیقه تا 7-8 دقیقه آماده می‌کنم لذت ببرید. اگر این ویدیو پسندتون بود حتما لایکش بکنید و بفرستید برای اون مدیران و تیم‌های بازاریابیتون، برای تیم‌های مارکتینگتون، برای تیم‌های نیرو منابع انسانیتون و برای هر بخشی از سازمانتون که میتونید براشون میتونه کاربرد و مفید باشه. ممنونم از وقتی که گذاشتید. تا ویدیوی بعدی امیدوارم محصولی بسازید که خودش زبان گویای برند شما باشه. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.